پیترهوف در فاصله 3 کیلومتری شهر سن پترزبورگ و در کنار خلیج فنلاند قرار دارد. Vin, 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 vin. La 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 la. این مجموعه شامل باغ‌ها، عمارت‌ها و کاخ‌های مجللیه که به فرمان پیتر کبیر بنا شده و از جمله آثار شاخص ثبت یونسکو کشور روسیه است. پیترهوف به معنای دربار پیتر به زبان آلمانیه. اینجا حدود 1000 هکتار مساحت داره. قصر پیترهوف کاخ تابستونی تزارهای روسیه بوده. تو سال 1918 یعنی 1 سال پس از به قدرت رسیدن بلشویک‌ها این قصر به موزه تبدیل شد. Oh my god. همونطور که گفتم تو 35 کیلومتری سن پترزبورگ قرار داره و میشه به وسیله تاکسی، اتوبوس، قطارهای سریع السیر و همچنین اتوبوس‌های دریایی و قایق‌های سریع السیر به اینجا رفت و آمد کرد. و داخل محوطه به دلیل اینکه پیاده‌روی زیاده برای افراد مسن یا ناتوان‌تر یه ماشین‌های مخصوص طراحی شده که میشه راحت ازشون استفاده کرد و همه جای محوطه رو خیلی راحت‌تر دید. برای آب اگه دقت بکنید یه چیزایی دیده میشه که اونجا فنلانده. بچه‌ها اینجا انقدر بزرگه، یعنی واقعا من باورم نمیشه. انقدر از رو مپ نگاه میکنی هر چقدر که میری باز میبینی یه عالم قسمت ها رو هنوز ندیدی. بعد اونجا که خیلی سرسبزه تو مپ نگاه میکنی دقیقا اون قسمت ها یه سبز نشون میده، معلومه اونجاییه که مثلا ما تیکتشو دادیم میتونیم بریم ببینیم رایگان و اینا. ولی انقدر بزرگه اصلا نمیدونم توصیف بکنم و ما الان نزدیک شاید 3 ساعت یا 4 ساعت داریم فقط راه میریم، یعنی خیلی کم شاید برش استراحت کردیم، حالا 2 دقیقه نشستیم از پا درد که هنوزم که هنوزه زمیا میگه مثلا شاید 50-60% رو دیدیم. این همه ما راه رفت 4 ساعت داریم راه میریم، لعنتی تموم نمیشه. خیلی خوشگله ها، اصلا دلم نمیاد بگم بریم خونه، ولی واقعا پادر داریم میبینیم و 1000 تا برنامه ریختیم واسه امروز. فکر نمی‌کردیم اینقدر تایم بگیره هیچ ازمون. من فکر می‌کردم مثلا بزرگترین و تایم برترین جایی که اینجا مثلا ما میتونیم براش بعد زمان بذاریم که ببینیم مثلا ارمیتاژه، موزه ارمیتاژه، ولی اصلا به قول خود جنیا که حالا رفته جفتشون میگه قابل مقایسه نیست، غیر ممکنه که هیچ کسی، هیچ آدمی بتونه انرژی داشته باشه توی یه روز کل اینجا رو ببینه. واقعا پشمام ریخته. بعد تو روزهای مختلف یادت باشه چه قسمتایی رو مثلا دیدی، بری اونایی که ندیدی رو ببینی تو 3 روز 4 روز، هر وقت که میای بری یه بخشی جدیدش رو ببینی. خب بعدش اینه که هر سری بعد این بلیطش رو بگیری دیگه. البته این هم بگم که بلیطی که میدی اون هزینه‌ای که میگیرن واقعا حالا درسته واسه خارجی ها توریستا یعنی گرونتره، ولی
2 برابر تقریبا. آره گفت 2 برابر جنیا. 1200 روبل بود که مثلا بر من داد نصفشو خود روسا یعنی میدن. نسبت به این همه دارن خدماتی که اینجا میدن، واقعا همه کارکناش دارن هر لحظه در حال کار کردن، یعنی همش رسیدگی میشه و اینا، واقعا میارزه، یعنی حقشه که انقدر بخوان ورودی بگیرن. ولی خب بازم نه صرفه واسه آدم بخواد هی بیاد هر سری یه قسمتشو ببینه هی دوباره یه بلیط دیگه بگیره. به نظر من نمیصرفه. خیلی نمیدونم، شاید اگه مثلا اینجا نزدیک بود بهمون دوست داشتم که همشو ببینم. مثلا من به عنوان خارجی نمیصرفه فکر کنم، ولی حالا مثلا نصف قیمت اوکیه. آره خلاصه اینجوری الان دیگه کلی هم راه داریم تا بریم تا مسیر اون قطاری که سوارشیم برگردیم تا سن پیترزبورگ، چون یه نیم ساعتی تو راه دیگه، یعنی فاصله داره پیتر گفته اونجا تا خود سن پیترزبورگ. یه خلاصه داریم پادر نمیریم بریم که ذره استراحت کنیم، یکم بچرخیم تو شهر، یه چیزی بخوریم، آماده شیم برای شب که حدود ساعت 7 اینا تولد یکی از همکارای ژنیاس دوستمونه که بعد بریم اونجا دیگه، بریم انرژی داشته باشیم واسه اونجا، حالا واسه شب. فعلا آقا اطلاعات جدید به دستم رسید که گفتم به شما هم بگم اگر وقت خواستید بیاید بدونید اینو، که خیلی چیز خوبی هم هست که گفتش که ژنیا اینجا از کلا توی فصل سرما، یعنی سرما که از پاییز شروع میشه، پاییز و زمستون 6 ماه کلا اینجا فریه، یعنی ورودی نمیگیرن به خاطر اینکه این آبشاراشون کار نمیکنه اصلا، اینا رو میبندن و خب فکر میکنم از زیباییش کم میشه و حتما هم دیگه هوا خیلی سرد میشه، شاید مثلا اونقدر توریست اصلا نداشته باشن و خودشون هم نخوان بیان، چون کم میشه مشتری و تقاضا، کلا فریش کردن که بیشتر بیان شاید مردم. بعد اصلا ژنیا میگه توی زمستون و پاییز کلا یه جور دیگه ای خوشگله، اینجا یه وایب دیگه ای داره، جان خیلی خوشگله. اومدیم قایق سواری شبونه تو شهری که معروفه به شهر پل‌ها. این لحظه باز شدن پله که هر شب به مدت 3 ساعت باز میمونه برای تردد قایق. خب این تصاویری که میبینید از همون جایی که دیشب بودیم و الان روز آخر سن پیترزبورگ، خواستیم بیایم این رودخونه رو و قایقای با حال توش تو روز هم ببینیم، چون کلا توی هر تایمی بیای خیلی قشنگه اینجا و کلا روز آخر تصمیم گرفتیم که فقط تو شهر قدم بزنیم تا زمان رفتن برسه. اینجا معروفه به کلیسای ناجی در خون که در اوایل قرن 20 ساخته شد. این کلیسا در محل مرگ امپراتور الکساندر دوم بنا شده که در سال 1881 میلادی میشه. داشتیم تو شهر قدم میزدیم روز آخر که اتفاقی این موزه رو دیدیم. یه جورایی کلکسیون هم میشد بهش گفت. کالکشن عتیقه ترین کامپیوترها، تلویزیونا، بازی‌ها و گیم‌های مختلف معروف و خفن قدیمی رو گذاشته بودن که میشد حتی باهاشون بازی هم بکنیم.